در سایه یک تاج نامی را به یاد می‌آوریم، آینده‌هایی که روزی وعده داده شد نمدفون در شرم. پسر تختی فرو افتاده، تبعیدی اما شناخته شده، بار ملتی را بر دوش دارد که هنوز او را خانه می‌خواد. بگو جاوید شو، جاوید شو، جاوید شو. نوشته با دستایی بی خون، آزادی برخواسته از سرزمین های کهن. ایران به یاد بیاور که کیستی، نه با ترس اداره می شوی، نه اسیر زخمایت هستی. صداها هم نوا میشوند. بگو جاوید شو، جاوید شو، جاوید شو. کرامتیست که بالاتر و بالاتر میره رو آزادی با حقیقت هدایت میشدود، نه با ترس. با شو پلوی آینده‌های برای ساختن. بگو جاوید شو.